نارنجی چپ رو نارنجی چپ رو نارنجی چی کار میکنی تانیا؟ You can have all of them. بله بله تانیا بفرما خودت بگیر خودت بخوری خیلیه نگاش نکن بوشم نکن چشاتو ببند کنم بکن ببینیم دیدی من چقدر قشنگ خوردم سرکه اشکش در اومد ببخشینش بابا ببخشین قبول ظرفا رو بشوری همین الان باید بخوره گریه گریه کنم یکم برید پلیز بخور نصفشو بخور نصفشو بخور بیا متی تو به جاش میخوری؟ سرکه بخور تانی صبحی رو ریکلس نوک دماغت قرمز شد تانی نصف دسته No, just lick half it اصلا تا حالا خوردی؟ آره خیلی خوشش میومد با دستم میخورد ولی الان دیگه خوشش نمیاد یعنی باز کن سری بر برو باش Can I spit it out? If you actually put it in your mouth quickly and then yeah come on Just not on us. 1, 2, 3 جلاد نشد. 100. خیلی به قول این خوبه خیلی سنگدلی ها ببین جنت خواستین تارا هست اینقدر سخت بود You just wasted all my gum now. They're all going to taste like ketchup. That's the thing. موزم دوست نداره چه چیزی خب میگه یه موز بخور انگور بخور انگور بخور برو بطیم براش انگور بیار